نیست همه باش صحبت نکردی حالا کورنی ولش که کورنی همونمون کلبه یا رین جای اتامز بیا باش خدا گفته به فرضی خودتون برسونید به عمومی رو عهد سهم میدونه و خانه لامونه وردان باید داخل همین روستای خان داخل شد خان منه بریم و بازی کنه برسون سیبرا تا سمت همون رفیق کنه تا مدارشی شد در شما رو پیدان بگیه ماشا با هم برای جای بیم نه تازه معیار زنگ زید دوش که زنگ زید که قرار با اون پیرمیدی حالا دوباره تازه زنگ زید که مدرسه با اون نیرو حالا قول قرار نام چون من بدون پیرمیدی سی خان بردان باید داخل یه روستای بعد تو آدرس چی رش میداری اگر وقت دوری تا یه دقیقه بیان دنبالت با هم برای نتسوش فقط مدار کم با خود بیان با آماده با ملایان دم مدارک یاد نره خدا حافظ میرا میگم ادا به ریمولو دی بوشینو یا بفهمن که خمو معیان عقل کردیم از واقعیت نه ایگو درد سنگی بوسیمو دستی همیه معیار تو زنگزه که یخان و زور بدن مشی ده باید برای مورد مدار چه نشون شدیم که ما زن شوهری یه بخواه مثلا همسر یه بوسه بخواه میشه چی ده نه واقعا خیلی سیمو سختی داره تا برای مورد خانواده شدن نمونه یه اوستیشو بگو واقعا شد چی بگو باخمو حتما یه پلی سیاسی باخمو بیاوردیم که سیمو درد سر نداره درد سری ناره با هر بخین شاچی ها بود ما با شاچی بود خدا اسم بیان نیان خدا نکنه معیار اتفاقی سیشه اگر فهمسه یا دیگه بجای سکشار یا تا برای مورد باش صحبت برا گمنو زنگ زیرم بر رفیقم یا اصلی هم آماده کسی موافق شنیدی برای مورد باخمون نه انت فايز السنة شر اللي انا ولا كوشتي بلوش تو خطرناک اصلا نو بو ببینیم یه چیزی فعلا یه چیز انجامزه که خان من بین یه خانی خان اون منطقه فعلا ما برای مورد دست خالی بریم خان که حتما تفنگ داره آدم داره خان که بچه بوزی نیست اگر رفتیم واسه اون خوشحالیشون رو بیرین سربازی حالا دی تا خمون بخیم برای مورد خمون کشنیم بسن رو واسه بعد سرباز یاد سیگه مرا اسم اصلا نه انده پیاده بود دستی ارفاد من ماشی داشته بود میدرویم من ماشی داشته بود که اون را میوست بده حداقل بخم دفاع کنیم بخیر بیوری یا شوان شوکه بود بیشتر زده میدرویم میدیم من ماشی حداقل بده بخم دفاع کنیم ما کنیم هم برای بود با اصل بریم که اما ماشی داشته بود ولی ندارش هست
صحبت کنیم. نه فقط برای تو داره اولو یکی اولو میشه از تابرن میره پیش تو با من بیام بیا تابرن باید صحبت کنیم کیه میدونی؟ اگه معیاری کنه نه اون خبر بپرس کنیم نه با اصلا سلام بخیر دیگه شما چیه سلام علیکم لا پرچه کنیم هر چی رینیم فیناره و این مورد هم هونه تو نبینیم بیم بیم میره پیاد یا همون شنیدین مزرعه خنی بود دوتا واقعا دوست دارم مزرعه دوتا میخواست واقعا همون شنیدین والا چند بارمه ما جواب ندادیم این والا دوار نداریم کنیم مثلا یه خوش دوار یه دونه خان دوارن همون شنیدین بگوی مثلا مزارت متلقی صداقن همه دست خوش والا چرا به قول معروف نیه که سلاشون دست خوش بود قانونی چیگون قانونی ایتنه شده هلا مومن تیت بیم بزرگتری یه تا واقعا یه دونه دوست دارن هلا اگر اجازه دی تا بیان نه اجازه چه اجازه همین جایگاه اجازه ای که نداری بعدم کی آدرس ایره نداره بشه آدرسی نه پیدا کردیم فارسی پیدا کردیم نه بابا بعد بریم پی کارتون بریم دی اصلا این طرف فلان دی پیاتون رو آره یه چه حرفیه ما و معیا همدیگه دوستیم اگر دوستش نباشه ما همون بار اول چی گفتی نه خب ولی کردیم ری ولی واقعا همه دوستان همه دوست داره نیتریم بعد دوارمون 19 داره پس هی الکی هی 19 چه داره دوار تو دوارمون 19 داره یعنی دوارمون قول شد دام یه خانم شاهو اقول شده خان ما الان ما دوارت الان با هم ازدواج شدیم ما الان با هم محرمیم چطور تیخه بیشا این خان رن عقد شدنه آیا رن چه کردنی؟ عقد شدنه این زن شوهر نلاد یه حرفه ما باور نکنم مای بوه ما مدرک دو مدرک چند به چی حرف نیزنی مدرک ما هم که پافشاری کنیم میگویم باید رضایت شابو فقط به خاطر که شما بزرگتری نگو احترام تو بینی با انده تو خود اجازه کی؟ ما دوارته با هم زن شوهریم قانون اجازه نمیده که بتنیم بدون سلاح یه حرفه چی میگی داری زنی؟ آره ما الان دختری که مطلقه بو یا بیوه بو الان اجازهش باخوش اصلا نیازی به اجازه پدر مادر نداره ما فقط خواستیم احترام شما بنیم این چند وقت مزام تو بیریم اصلا نیازی هم به اجازه شما نداره یه حرفه چه میگی چی زنی؟ فعلا چه قانونی این آقا قانونی حرفی زن قانون چه آقا مدرک با دا سلای ازدواج اول داریم وقتی زن شیکنه یا بیوه بو یا مطلقه بوده هیچ نیازی به اجازه پدر مادر نداره ما هم خواستیم احترام شما بنیم یه وقت بی احترامی نو بو این چند وقتی اومه میره الان وقتی بینیم شما اصلا گوش نیجرین و حرف بخیر ناره ده مجبور بین این کار کنیم چه سندی چه مدرکی ما مدرک داریم اگه بدون مدرک حرف میزنیم مدرک چه بیارم مدرک داره مدرک چلیش ماشین از همون ماشین داره بیاش نشونش بده با مدرک داره ادامه ماشین آن یه بدون مدرک نیاره اده چی مزام و سلام خوبی سلام بر مار پای چه برنامه ای پای اینه هی گونچه چی میگو ما عقد کردیم مدرک داریم پای حرفل چنه ای کارل چنه ای صحبتل چنه ها خلاص که ما میاره عقد کردیم مدرکم داد تو قدر سیگا اصلا اجازه پدر لازم نیست یه زن بیوه مطلقه یعنی خودتون نارسه میشه که اصلا یه نیازی نیست اجازه شما ما رفتیم عقد کردیم شاهد خیلی بیجا کردیم چیز کار بدی خانه کردیم و کار بدی یه کار حلالیه
یا اینا رن اخ شدن وقتی باید سال دوره زاد خود یه قد بی صاحب نوری که هر که خوش بسرسی خوش تصمیم بگیره. اگر مجردی بیام ها حق داشتی اختیار ما داشتی ولی الان ما دستی خام باید مستقل بوم اختیار دست خامه نیاز اجازه شما نی الان اگر نظرتون رو خواستم واقعا فقط خواستم که احترامی به تو بنم وقتی بی احترامی کنین اصلا نظر واسیتون مهم نی من میخوام تشکیل خانواده با یه زندگی سیخم داشته باشم تا چه بخوام ته شما واسم اینا هم احترامشان هم یه چیزی من تی تو مثلا ما که همیشه هنوز باور نکنم حالا یه حضرات گفت ما مدرک داریم مدرکتون رو بیان ببینن نه جریان مدرک هم داره مدرک اتفاقا حلقه مون هم داریم ولی محیط تو خواستی بره بی به او پیرمرد یه پیرمردی چون گویی خانه وضعش خوبه فلان بهمان باشه کنه یه پیرمردی محیط زمان این کار میشه رو تو هم راضی بود مهران هم داره میخواست میکاره میشون که باشی کنه یه آره پیرمرد ریمی تو نه خود با الان وضعش خیلی خوبیه حسن خوشبختی دیگه اصلا نه هیچی داره آره می حالا اشکال خوشبختی نداره، من وضع ثروت تا الان تو پیش که دور خود اندازه بیشه یه چی که همسن سال خود بود یا خود بزرگتر بود اصلا همچین چیزی امکان که داره همینه تا پیل نبود خود نیبا زندگی کنه. اصلا خوشبختی میاره قرار نیست همه چی با پیل حلو بود تو وقتی عشق به زندگی نبود پیل سیسی نه پیل بچه درد خره ما پیلشون نمیخوام پیل هر فرقه میزنه یعنی شما الان به خاطر پیلی خیلی دورتونه بینشی نه آدم خیلی خوبی هم هست باعث شما سنش در نظر نیگرین فقط چون که مثلا خان یه منطقه‌ای باید حتما دورت بوی من آتیش یه قلچه به خود آمده خب ما این میکنم شما با نظری و ما بخواستی شما خیلی من تحت فشار قرار دادین که وزور بیارم با ازدواج کنم من نباید من نظر بگم من نباید سر صحبتمو بله بگم آقا ما با تمام دار و ندار مهران ایسازم مهران قولی دو هیچ من بدبخت میکنه اگر هم بدبخت دادن طرف شما میام از این بابا خیالتون راحت تو که ایتالا خودتره روی که خود برای کارل انجام بید والا بابا جون بحث خودسری نیست اختیار ما دست خمه و تا هم گفتم فقط احترام مینامه تو الان شناسنامه یه ما سنده اینا داره یه شناسنامه شه یه هم سند ازدواج خدا سند مدرکن خدا دی مدرک هم دیوم ها خب با تو فشار داری حالت خوبی تمام سره او یا با بزر من داره گیره تمام سره او خب آرام خب زدم ما هر چه دست زمان بی سواری که نرم کنم که آره بس کنم سواری یکم بزنی واسه صورت بشینه حتی خاطر نگران نشه با هیچ اتفاقی آره ریمی الان تکلیف ما سنما بازی شناسنامه یه هم سند ازدواج شد کاغذ ماغذه لحظه قبول ناره آره ریمی پایه چه کاری شما کنی؟ بچه های سند ازدواج داری کارشی کنی؟ مسئله
برنامه بابا آخه نیمون که جعلی بود هیچ که نیای الکی که یه چیز جعلی بگه پاییسی کاری چی کنی؟ یه سند ازدواج شد. کی زنگ زدم سر در بیای؟ نمیه چی کاری چی شما کنید؟ این برنامه اصلا ما قبول ندارم. انشاءالله جعلی بود بود. خاطرات دیگه جعلی بود و کاملا دیگه دور ندارم. چی لازم فرانسویش کنی؟ چجوری بود که مثلا سند ازدواج شما بگید؟ باران سیده چون دفعه یه شناسنامه دفعه ورزش نوشته. یا اصلا راست هم که بود قبول ندارم. باید یه برای طلاق کنه مقول که دام و باید. همین چه طلاقش بده تمام همین چه نه که امر ازدواج بده طلاق بده ما یه جخشی اگر راست هم که بود باید برای طلاق کنه. چجوری بهتر رو بیمانه؟ بهتون بهتره اونه ولی اگر خان بفهمه اصلا روزگار تسیاری کنه. خان بفهمه خان خاص کنه مثلا ما زن شوهریم خان چه حقی داره مقول دور دام هو ولی آدم شری اگر بفهمه اصلا نابود میکنه. مشکل ناره هر کاری خواهد انجام بده تو فقط موافقتی کاری ما ناشته بود خان مشکلش با خود ما اصلا این اصلا قبول ندارم اصلا. آیه و برای داری توی نازن بزن فلانتری زن بزن ساده بیا ترکیبی نمیشه اما هر چی کنی ما الان پیلیستا با یومری ایره دوره ایره حبسش کرد من این منطقه دور افتاده حالا واقعا عروسی کردن و قبول کن تا برن سر اون زنده ایشون قبول الان ندارم. قانونی زن منه ای آقا حق ناره اصلا ای دو زنگ زدم سر در بیای یعنی نه بدا ما همین چرا حدش کن تا برن سر زنده ایشون آقای الان ده زن حسابی بود شما حق نوری ایره حبسش کنی یا زندانیش کنی با زشت الان پلیس بیای رو خمون یه آبرو داری توی آبرو داری پلیس بیای رو یکی ببینه زشت خون همینطور خمون هنه شیم ده تمام ما زنی آقای هم تمام ببرم تیر آبرو داری یه پیای که پوی الان زنگ بزنه پلیس بریسی اصلا بیای آبرو نشتیسی ما با این کارایی که کردیم. ما هیچ کار اشتباهی نکرد فکرش آبرو ما هم بردی اصلا. چرا این زنگ بزنم در؟ بدا میتون تا نه ما آبرو داره پلیس بیاد پاسگاه بیاد نه چی زنگ خود نزن. زشتی با؟ زشته ها باز زشته چه زنگ بزنی پاسگاه آبرو حفظت ما رو بردیم. چه ها میرم زنگ زنی مسئله زن بزن تا بیا انگار توی نه بابا زنگ چه زنگ زشته. ما آم، آبرو یه داریم. طوری درستش زشته. آقای رئیس. فامیلمون اینه ما الان اگه ما زن شوهری سلاش من دست منه میگم باید بره از ایرو واسه ایره من ای باقت سکنه خشکنه بچه شوهر و اجزا چه نور تی مادر بزرگ شه خشاور دینی من یه روزهای عقب افتاده من ای زنجر تکلیف این بچه تو هم باید معلوم کنه. او بچه اما خالش آقام شد اون بچه رو همه باید برم اجا با واشینو. نه ما قدری که تو بخوای آینده کار اون بچه کنی رو هم خرابی کنه با. ما این فکر این کارش ما هزارت بچه نیسته آقا زنگ زدم گهدایم یه چند دقیقه مردی سخاطی چیه بابا من بابا تو اینه نایشم هم دیانه خان ببین بیاسم اون زندگی شد نبی که خمون یه ما خیلی بودیم چی کارشون و یه پیرمرد فدایی ما لیاقتش اینه که بیشه یه پیرمرد دل خان بود وضعش خوب بود هر کی بود آدم بزرگیه آدم باشه سنش بالا جا با بزرگشه منطقه‌ایه. تو حرف دوت هم گوش خانم میدی؟ بود تو خود راضیه 2 ماه هم سن خود بود هم سن خود پیر بود خود راضیه. خجالت میکشین تو حالا هر چیزی ما قول شدیم او باید علی چی خود بود من هم از گفتم همون اول که باشی میتونم تو علی چی من ردا شده که این کلبه اینو زندونی کردی تو من کتایی زی چقدر من اذیت کردی و اینو ما هیچ کار بدی نکردم هر کاری تو کنی هم کار کنی مرد سلامت یه چی بگو پس چی دانه نوردیم دان تا چی بگوی سنگه تموم کنیم بودی تازه کنیم با حالا من دارم اشی میگم نه که کار پاسدارانه از زشت آبروی مردم شد که نمیدارم پس اینطوری آبی که هم خواهد باید که پیرمرد چند میگه خوشم گفتره حالا هر کش پاچی خب بده با خوش رفته روزی خدا نخوش بعد دوباره باش حرف بزنیم واقعا بخواستم رو الان چند روز زندگی ابوالفضل میاد و ابوالفضل خبر داره اون که ما نیسته با جواب یکو خسته میخواستم دون اصلا خسته با ابوالفضل رفتار نه که میتونی با ابوالفضل هم دوستانه آره او بچه هم گناه داره چقدر ولی خما قبلش هزار ابوالفضل با بچه با هم سازن بابا میخوام ابوالفضل
با اون برنامه خوبه چطوریه واقعا باشون گفتی که بچه را ابوالفضل دوست داشتن مثلا ابوالفضل قبل از این جریان بالا ابوالفضل هم بشه اما میکنه دارن یه خیزان بیاد کافت مقابل اصلا سر کار ما قبول ندارم اصلا این احتمال داره جعلی بینه زدی اصل زدی هدشینه دست یک یا قام پارش شده سبیل ادلاش یا نصف شد یا قام پارش طبعا آقا بسان یونی استا اونا سران درست اینو؟ میران چیه؟ نه خدمت مایه چیه؟ نگاه مثل درست استه خیلی اینو ندید رسته یک کاغذ نیست یه شناسنامه اسمش شناسنامه زدی خیلی را شناسنامه یه اسمش موسردی دولتی که اسمی را شناسنامه یه طرح زینشه بود و این صفحه نبود زیرم سوایی گو آقا ما هم جنت خوستیم ما یه زن بیوه و من راز نه این نیست اختیار و صدام و دست کنه و درست نیست این آقای گو نه با ایمو ایگو نه تو همه چیز به دست بده صدا و اختیار بابا ما اجازه بسه این کار بیکردی اینو نه قبول نداره تجای تری بایی برای این دینی میتره خب ما هم میگن الان به اون میگو نه اگر به دست چند شاچه میتونیم شکایت کنیم که دیگه بمونیم نه ما هیچ شکایتی نداریم فقط در حد اینه که ما هرچی باید صحبت کنیم قبول دار نیوبیم ما مدعای نشون میدیم که جریه ده به خاطر یه مزان زنابالی بودیم مادر یه اصلا یه چونی ناکته زینته بود یعنی چونی ناکته الان تو باید صحبت کستیش تو یعنی ابا خواهد جیبه شاید یه دست شاچه بود اینه باید زن شده ما تایی مدت شکایت کنیم میخواد این نگوزه به خاطر یه چلوش صفی و به خاطر مرحومه این کار نکنیم لا من مرحومه به این سر نزنیم اجازه خطه میکنیم حالا اگر یه به قول معروف این کاغذات همه چیز یه جعلی نیست و درست است که هر چی برنامه اینا زندگی داشتی هر کاری دعوایی به قول معروف هر کسی یه عواقبش با خودشه یه هیچ ربطی به ما نداره کاری نیما تمام سختیت مشکلات پسش مجبور آمدون بخرم هر چقدر مشکل داشته بود به اندازه او کاری که شما خواستین باش کنین مشکل سیش پیش نیاد این کاری که ما خودمون چیز انجام دهیم آیندهش به نظر خودمون خیلی خوبه آیندهش به نظر خطور گیریم که 2 سال ده ای خان مرد تو فقط به فکر مال منالی تو گرد و دوره تو خود ای باغ و ای زمینه لی اینه همه چند تا برای داروی خانه بخیر مثلا وقت بسیم یا چی گیره دیا حالا شاید به نفع شما بود به نفع دوره خنیسه اندازه پدر بزرگ بشه یه ما حرفل مزه اون باشه حالا که عواقبش یه با خود یه هر چی فرقی مرسی هر چی دوستی زنده یه با خود یه ما هیچ کاری اینجا این هم بچه نیستیم که مثلا تو کار لکنیم همون چیزی که زندگی تغییر داشتیم میتونیم به زندگی داشتیم بردا برای اصلا چرت بکن اصلا نبینیمش یه چه حرفی درشان تو وسیله تا جمع شد کلن بردا و اونم رو بودن سهرا دیگه اصلا نه مو نه تو پایچه نخوا نیبو با مایبو چنه مایبو تو دور کنه ها یا ایبو متنه نخوا یه کاری که تو خودسرانه انجام دادی دیگه اصلا ما هیچ کاره اینجا نه یه چه حرفیه ما احترام دارم تو احترام تو را داشتم
میخوام که تو هم بی احترام میکنی. الان تکلیف ابوالفضل چی بود؟ ابوالفضل هزانتش وامنه تو میداری وامو بسونیز میشه با تو خواستیم میره. ابوالفضل ایران دو مجاب و آتینو نیتنی هزانتش بعدی هزانتش هم داره. هزانت ابوالفضل وامنه میتونم بچه همه با همه. نه یا ولش کن حالا چی تو هر تیزن بیا تا بریم تو مورد تحصیل با مشخص من در توی مورد بادا بنجه دوری جناب سروان هم میدونی دیتری میکنی تو این پذیر هم تو بیکاری با ما بیه که برم اون رو بعدی بسن رزانم برم. اگر خبری شما خبری؟ الان زنگ زنم هر موقع خواستم برم من رفیق کنه رابط. رنگ نمیشه در داده. باشه. ببین الان که چی نبی کنم ولی ما با هم حدیث اینو و دامین در ارتباطم شاید نخواه با هم حرفی کنیم ولی ما با این در ارتباط ما اصلا بوری به استیماده اصلا بناره دیتری خبری نیست مثلا ایچ من خمیزی با تو بیشتر به دوری حالا آقای رحیمی ما خواستیم این مشکلات به وجود نیا ای هر فرد پیش نیا بین بودور ای همه پافشاری کردیم و اومیم رفتیم وگرنه همون روز اول هم ما ترسیم کار انجام بدیم معیار خواست ناراحت نباید خب معیا واقعا ده حق داشته الان خوشیگه هزار پدر بزرگ منو نیترست با زندگی کنه مجبور به این کار انجام بریم وسیله که جمع خوب بلند ورده باش بره اصلا هیچی هم بسیار نیست معیا وسیله دوری رو بعد کارتی نمی تا خون بندی که باش بیا لیلا شما با مدرسه بین اساسه کردن هر چی داره تا دست در نکن دست در نکنه زیاد سرمان خیلی ممنون داشت میرم تو خبره و ما با دوی صحبت کنیم درسته که ما بده ببرم اونم و خانادر باش سر رای رسول باش دست در چه خبره قبول به سلام انشالله خوشبخت مدرسه زنگ زنم باش حتما زنگم بزن سر رای دوری ملاوره میگیره راحت و بیرون کاش این قضیه ده و خوبی و خوشی تموم بوده مرایی هم درد سر کاش ده تموم بود حالا ایران یه وزور پلیس راضی بود والا ما دوست نداشتیم مثلا این اتفاق بیفته حالا تامنه مادر تست راضی بود ولی لبوش خوش خراب شد میرون اون تامنه مادر تست راضی بودن در رمحنه هم دا دوی من میرم باش صحبتی کنیم دوی من وقتی که نشونه روی مدار شده هیچ حرفی نه آره اگر من باید بیام میگم مقصر تو میدونی خود برای باید صحبت کنیم بعدی خبری کلو برای اجزای اوسو زنیم بزر گرده این دوستیام تیتر نه هیچ مشکل نه کارت نه آره سلیمانه رابرا بعدی خبری کلو چون مخم تین آرم باید صحبت کنیم تا با هم نه میرم یه خورده خورنم و دیم کار چی بگردم و همه چون نمیکنم جای من کار جیر میرم خودم برای اون سلیمانه دو چی شکر قدی چی باختر داشته بودی یا همون فامیله میرونه یا یه زیزه کن سیاه خورده اول اعصابش بوده یا خود را باید صحبت کن چی حالا اگر در خبری ندی و لایان رو دیم دوست زنگ بزه یا اون تک یا باش حالا تا فعلا معیان بایم برسوندم دونه شو لیلا خانم هم باریم خمون بعد یه پیش آمین باید امروز ما نمیتونم امروز بیام تا امروز پیدا مینواسم برام اون رو تشریف ابوالفضل هم مشخص کنم اگر که بیه بام سمتی ابوالفضل خامین رو دوباره سرلت موجه رو دعو خم هزانت ابوالفضل سیون بعدی را که برام نشونشون برم یه حرفی نارم خم هر چی که موضوع ابوالفضل یه خم مشکل هم که داشت همون چیزی جیبه خدا زن بزنی سرده دوباره هم مثل همی و از بار زانت برگه زانت دوری دوباره دو شخص مشکلی نیست دیگوش خیلی پچکنه و خاندار درسشی ترسیدی حتی برگن همه بوسی کاره شد
شما نیده کمو چیلی لدورش بوده خود اوزی و سر صورت رنجی زرد و میده خود واقعا سخته ایشان رو بانکو خواند بعد اونو یه بانکوی خیلی حالا هر روز اونه به امینه تهدیدی که نشد اصلا هزار تا دیگه مشکل اتفاق پیش حالا هم چه اتفاقی افتادشون چطور بخوان حلش کنن تا حالا تو خود راضی بی که به اون که چه سنش و سنش بودن بیشتر بی؟ نه من خواهد به اون هم گفتم ای راضی بیام اصلا با تنیلیسم چون ایجای کنم من نیمه به اون هم گفتم حاضر هم به سختیل با مرانی کشم و که رفشینی کنم به اون که حالا من خانم دیگه بودن واقعا یاد مشکلی ما زندگی تو پیش اومد و عاده خودتون عاده من نیست نره این دوباره حالا دمیان که نقاسم مشکل پیش بری باید یه سر یک کار کنیدم دم بخیری و بخوزی ها؟ آدم بچه لذفتی که نتن باد کنیم حالا باید یک کاری کنیم که حالا درست بود یه حرف لزه وسط ناراحتی و ناچاری بی حالا باید خمو سعی کنیم یه جور راضی شو کنیم باشو صحبت کنیم تمام سعی کنم که هم تنها خوشبخت کنم هم یه دل خانواده تا به دست بیارم دامنه این بعدش خدا چی؟ دونی بهتری چی که خانواده و خانواده راضی بود اصلا مشکلی باید نداره فقط اینه که گو مهران کار مشخصی نداره همه چیزی کار شغلته اگه تو یه کاری پیدا کنی یه شغل پیدا کنی هر روز سر کارتون اونو خوشو کم تو رد یا نیان سریزه الان هایی که به اون توری به اسم معیار نارمه این همش از عصبانیت و ناراحتی گو ولی مطمئنا دوباره ای برگرده طرف ما الان دستم و دوارک بنده خود دیدی کسی کنی و بیگل شو کنی مجبور بیرون کار پاره وقت بجرم یادسی ولی حالا وقتی تو مواظبت یعنی بوی ما خود دائم میرم سر کاری کنم من خانم وی رفیق فابریک چه بی منو بسیم رسی بعد تاج داشتی بی‌حواسی عورتم من وردشتن داخل می‌خواستم آبروز من رفیق خود تو خود من رفیق عورتم مثلا این چله چیز زنی اون خبر دیگه فکر کنم لیلا هم خبری دیگه نه لیلا چنینی نه یه شیرینی ده هم دوری یه شیرینی ده هم را دوری میران تو خواهی رفتیم من سر رد در تو خانه آدم نجرانی بود کنه برسون نه لیلا خانم دست در نکنی که همه مدت بسیم ما زحمت بخاطر معیا همه کاری کنم همه چی شاویهی برسی خوشبخت و مقاوا و آینا ضبط کنی خوش کردید چیه شاید هم خود واقعا به خاطر خواسته خود یه همه رنه دنبالی ما میبری بازم دست در نکنی نه از های تشکر تیمشی خدا چیه ما اصلا درست تو الان این مدت با ما نبیری ولی چند مدتی که با هم بریم فهمیستم چه نظر سنو از کل معلوم رفیق نظر ناشون رفیق ما نظر داره هم ولی نه من اصلا نرسه چه رفیق داره من از طرف معیا دیم خب بسیم کردی گفتی برای شو چی چنا من کار بی کارو خیلی بی و من بهش کمک کنم همیشه شال تام بیاد زیاده و میوه نه نیا خدا بسیم مدت خاله چیزونه ده اصلا نیا خب من 20 ساعت میرم میراندار تا برامونم لیلا خانم بازم دست در نکنه ممنون زحمت ولی حالا با لیلا یکم شوخی کردیم ولی واقعا دور خوبیه خیلی هم نیست چند وقت زحمت کشی و خدای دور خوبی امیدوارم یکی پیدا بود که لیاقت چه پیدا و بیره دامن ربم وقتی دیگه بیاد رفیق خود خیلی دست خواهر نماشی با باشه بدبخت حرفی من نزده اگه خبری بی اهل هم من در جریان تنلیده خب نه تو مریم هست و ها گفتم ها ریش نیم و با هم راحتیم خدا حق مثلا الان یوم من درگیر مشکلات خوشم نیخوام هنده با درگیر خواهم کنم